خب تصویر آقای نصیری اومد. بذار ببینم همین جان میتونیم با آقای نصیری صحبت کنیم؟ اجازه میده اینترنت؟ در خدمت شما هستیم. شرمنده ها، ببخشید. سلام آقای نصیری گل. سلام قربان، وقتتون بخیر. حال شما خوب؟ آقا ما امشب با دو تا خوش صدا میخوایم صحبت. هم صدای شما خیلی خوب بود، هم صدای آقای قیاسفند. صداهاتون بزرگوار ماشاءالله بستم. هر دو رادیویی و خیلی عالی. شما هم چشاتون زیبا میونه، هم گوشاتون زیبا میشنوه. زنده باشید، بزرگوار. آقای نصیری شما چند سالتونه؟ 52 سالمه. 52 سال. این برنامه هک ذهنی شما از کی شروع شد؟ اه، برای من از سال 85 شروع شد، منتها قطع و وصل میشد. من چون همسرم منو تصویرتون اومد. بله تصویرتون دارم. از سال 85 شروع شد، بعد قطع و وصل میشد، من خبر نداشتم. صدامو دارین؟ بله دارم گوش میکنم. منتظرم این قطع و بسش رو توضیح بدید. بله. سال 85 همسرم به اتفاق باجناقم و مادرش اینا به طور ناگهانی یه دفعه وارد خانواده همسر من میشن و به محض ورود اینها همسر من تغییر میکنه، رفتارش عوض میشه. بعد میاد تو خلاصه این ما رو آلوده میکنه به این میکروچیپ و این مسائل که پنهانی ما بیخبریم. عرض به حضور شما، بعد من قطع و وصل متوجه میکنم. نشدم. شما فرمودید از طریق همسرتون آلوده شدین؟ بله بله بله، من از طریق همسرم مطمئنا بدون شک. سال 85 زندگی مشترکی داشتیم، 18 سال با هم دیگه زندگی خوبی هم داشتیم، صاحب ماشین و خونه و زندگی و بچه. دو تا فرزند داشتم، دختر، یکی 14 ساله، یکی هم 8 ساله. بعد 18 سال هم زندگی کرده بودیم، خیلی هم خوب. به محض اینکه یه آقایی به نام داریوش اومد با خواهرزن ما ازدواج کرد، دگرگونی در زندگی ما به وجود اومد که من بیخبر بودم، ولی از تغییر رفتار همسرم متوجه یه جریاناتی شدم، اما نمیدونستم موضوع چیه. تا اینی که اینا سال 85 میان تو ذهن من در عالم خواب میکروچیپ میذارن و منم متوجه نمیشم، اصلا نمیدونم میکروچیپ چیه، جریان چیه، هیچ خبری نداشتم. اینا قطع و وصل می‌کردن. من شب میمونم خونه، دیدم همسرم از همه چیز من باخبره. من تو ماشین پول قایم می‌کردم برای بنزینم، برای کارهای دیگه هم. بعد صبح میومدم میبینم مثلا خود سوئیس تو خونه بودی، پول اونجا نیست، مدارکامو گم می‌کردم. متوجه نمی‌شدم جریان از کجاست، از کجا ریشه میگیره. تا 3 سال بعد 89 بود، همسرم به یک باره یه دعوای زرگری را انداخت و خلاصه ما رو ترک کرد و رفت. 20 روز بعدش هم برای من احضاری از دادگاه اومد جهت طلاق. 1 سال دوندگی کردیم، من ایشون رو محکوم کردم. بعد ایشون رفت جای دیگه طلاق غیابی گرفت و من ایشون رو ندیدم. این کل داستان من. حالا شما سوال بفرمایید، من عرض کنم. خب پس شما جزء کسانی هستین که عقیده دارین این کار رو با شما شخص کرده، یعنی هیچ دولت یا نهادی در دخیل نیست تو ماجرای بله شما. بله. نه خیر، نهاد چیزی در کار نیست. همسر من به اتفاق باجناقم با مادرشون با یکی دو نفر دیگه در عالم خواب اومدن. یه خواب خیلی سنگین عمیقی 1 هفته پشت سر هم منو میگرفت، خیلی عجیب بود، باور کردنی نبود. من وقتی به همسرم گفتم من چرا میخوابم، سابقه نداشته، یه لبخندی میزد و پا میشد دنبال یه کاری و مسئله رو پرت میکرد. بعد هیچ 1 هفته مدام این حالت رو برای من پیش اومد. خب جناب نصیری شما آدم منطقی هستین. به نظرتون اینا این دانش رو از کجا آوردن؟ دو تا آدم معمولی چیز. همون تنها چیزی که برای من سواله اینه که همسر من دست چپ و راستش هم بنده خدا بلد نبود. 18 سال با من زندگی کرد، خیلی هم ساده. این باجناقه که من اومد، خدای شاهد، من یه بار فقط من با ایشون جهت تبریک که با خواهرزن من شما ازدواج کردید، خیلی خوش آمدید، شما کارتون چیه اینا. گفت من تو چاپخونه کار میکنم، کار چاپم و اینا. گفتم به سلامتی، انشالله خوشبخت بشید، در کنار ما هستید. یه برادری به ما اضافه شد، همین دیگه. من ایشون رو ندیدم، ولی همسرم، ما تو کرج بودیم
دیگه با ایشون در رابطه بود، مرتب میرفتن خونه همسرم، میرفت خونه باجناقم، اینا با همدیگه شبانه رابطه داشتن، ارتباط داشتن، با خواهر زنم، با مادر زنم، با برادر زنم. بعداً منم دیگه بیخبر بودم که اینا چجوری این برنامه رو به من انجام خب دادن. شما فکر نمی‌کنید در این ماجرا فریب خوردید؟ این چیزی که شما دارین میگید خیلی دور از ذهنه. یه آدم معمولی بتونه مثلا بیاد یه بعدم سالها ادامه بده، بتونه سالها هزینه کنه، سرمایه گذاری کنه، به اصطلاح روی شما وقت بذاره. یه آدم معمولی که به قول شما نه تخصصش نه دانشش رو داره، به نظرتون چطور میشه همچین چیز؟ یعنی من فکر کنم شما فریب خوردید. نظر من اینه که شما رو گول زدن به این دقیقاً شکل. همینطور. بله من گول زدم. منتها آخر اینا همون، من وقتی که شکایت کردم به یکی از نهادها، به من میگه آخه شما چه کاره هستید؟ مگه سمتی دارید، شغلی دارید، تخصصی دارید که با شما این کاری کرده باشن؟ گفتم آقا شما برید بازجویی کنید. گفت ما نمیتونیم بدون دلیل بریم. گفتم خب دلیلش اینه که شما بیاید تو مغز من نگاه کنید، بررسی کنید، یه دو تا چک بزنید، اگه اونا اعتراف نکردن شما اشد مجازات برای من قائل بشید. من نمیتونم فقط ثابت بکنم. قبول نکردن. حتی رفتن گفتم نه، اینا من اصلا. منظورم اینه که من به شما میگم فریب دادن شما رو. من منظورم اینه که یه جور شما رو گول زدن که شما فکر کنید همسرت هست. ببینید 90% این گوشی رو یه جوری بگیریم ما شما رو ببینیم آقای نصیری، فقط گوشتون رو میبینیم، یکم عقب‌تر. آره ببینید، آره تقریبا همه قربانی ها خب میگن که ما طبقه همسایه طبقه بالایی ما هستش و نصف قربانی ها میگن که همسر ما هستش. یعنی من از طریق زنم آلوده شدم. خب شما که نفر اول نیستید ما باهاش صحبت میکنیم و میشناسیم و اینا، در صورتی که این دروغه، این فریبه. یعنی در واقع به شما جوری صحنه سازی کردن، جوری القا کردن که شما فکر کنی همسرته. یا بقیه دوستان الان ما همه فکر کنن که آره همسایه طبقه بالایی، آره طبقه بالا. بارها به این ثابت شده، هیچ خبری نیست. همین پریشب ما با یه دوستی صحبت داشتیم، رفت حتی خونه‌اش عوض کرده بود ظرف یکی دو روز، بعد رفت بود بازم همسایه طبقه بالاییه. بعد متوجه شده بود که نداره اشتباه میکنه. من عرضم با شما اینه که فکر نمی کنید که اشتباه شما رو در واقع اون سیستمی، اون نهادی که این کارو با شما کرده یه جوری صحنه سازی کردن که شما گول بخورید به همسرتون شک کنید؟ نه، برای اینکه من مطمئنم، شک هم ندارم جناب حسینی، به این دلیل که همسرم یک دفعه تغییر نظر داد، منو ترک کرد. بعدش هم من دیگه الان 11 سال ایشون رو ندیدم، بچه‌هام هم ندیدم، ولی صداش تو مغزمه. تمام این اطلاعات هم خودش به من داد. ایشون من یه آدم سالم ورزشکاری بودم، الان گوش من این رو شکسته، من گوشگیر بودم، ولی اینا اومدن اون موقع که قبل از که از من جدا بشه 2 سال قبل از متارکه کردن کارش شروع میکنه، میاد تو سیستم مغز من با این سیستم پیچیده شیطانی یا حیوانی، میاد خودش نه یه کسی دیگه بوده، بدون که حرف بزنه فقط انتقال ذهن میداد. منو گرایش داد به مواد گردان شیشه، مواد مخدر، در صورتی که من متنفر بودم، ولی به خاطر یک مسائلی علاقمند شدم، مسائل همخوابی. دیگه خیلی راحت بهتون عرض بکنم جناب حسینی، آب از سر ما گذشته، حالت سکس، اشتیاق پیدا کردم و میل فکر کردم خودم علاقمند شدم و تو ذهنم میومد که نه تو معتاد نمیشی، شیشه اعتیاد نداره، تو ورزشکاری، مشکلی نداره. آقای حسینی خدای شاهد، نمیدونم چجوری من گرایش پیدا کردم به مواد شیشه. بعد که اوضاعم خراب شد همسرم یه دفعه ول کرد و رفت. یه دعوای زرگری تو محل راه انداختن، در همسایه‌ها رو جمع کردن. بعد 2 نفر از خود همون افراد که تئاتر بازی میکنن همدستاشون وارد جمعیت شدن، گفتن نه این مرد معتاد، این مقصر، فلان، جبرسازی کردن بر علیه من. حالا من اینا رو بعدها فهمیدم، اون موقع که حالیم نبود. در نهایت همسر ما رو ترک کرد، ما رو به اعتیاد کشوند و خانواده اومدن ما رو بردن ترک دادن. باز اومدیم بیرون، باز انداختن تو ذهن ما. من 5 بار 6 بار ترک میکردم، باز اعتیاد پیدا میکردم. گریم در اومد، خدایا مگه تو نیستی؟ من چرا دارم این کارو میکنم؟ چه قدرتی تو کارو؟ بعد همسرم که دید نه همه منو ول کردن و هیچ کاری نمیتونم بکنم، اوضاعم خراب شده، فکر کرد یه کار تمومه.
تو ذهن من صداش در اومد، الان هم صداش هست که آقا ما خب داریم کار میکنیم. خب حالا از این بگذریم. میشه به ما دقیقا بگید به شما چی میگن؟ به من اون اوایل گفتش که ما تو این نه کارو نه نه، کردیم. صدایی که میشنوید، جملاتی که میشنوید رو به ما بگید. تو ذهنتون جملاتی که میشنوید رو به ما بگید، هر چی که هست. جمله تو ذهن ما تحقیر میکنن، فحش میدن، اذیت میکنن، جبرسازی میکنه، اذیت میکنه، تحقیر میکنن، فحش میده، ارزم به حضور فحاشی خیلی شدیدی داره و ازش ترس میندازه، استراب میندازه، یه دفعه قلبم تپش پیدا میکنه. مثلا میگه الان یه نفر میخواد به پیشت، اگه جرأت داری باهاش صحبت کن، من یه ترس شدیدی میندازه تو قلب من، قلبم خودم حس میکنم به تپش میفته، لبام خشک میشه، ترس و استراب دارم، به زور با طرف مقابل برخورد میکنم و موضوع تمومش میکنم. حتی اومدن اینجا تو محل کار من با یکی از همکارای من هماهنگ شدن، اون انداختن تو جون من. خدا شده با این یارو درگیر شدیم، میگه الان دست من اگر پیدا بشه شکسته، با آجر زدن شکوندن و الان شکایت داریم. این ذهن، صدای تو ذهن من هست، میگه ما تو رو میخوام چه نابود کنیم. فحشی به شما میدن؟ فحشای ناموسی میدن، فحشای دریوری. همسرم ما بگید چی صداشو داره، میگن، بگید چی میگن. میگه ما خواهر مادر تو رو فلانت میکنیم. ما باز اینقدر حیا داریم، ما زبونمون نمیاد دیگه، همه باید بفهمن چی داریم میگیم. ما خواهر مادر تو رو فلان میکنیم، ما بیچارهت میکنیم، میکشیمت، نمیدونم تا نابودت نکنیم ولت نمیکنیم، دیوونت میکنیم، تو دیوونه شدی. یک دریوریایی میگن. منم که به لطف خدا تا الان که موفق نشدم. الان 11 ساله، بله 11-12 ساله من با اینا درگیری دارم. فحاشی و ترس و استراب و جفسازی توی محل و میگن آقا این مثلا قبلا مواد میکشیده و ازش خرابه، خلاص جفسازی میکنن، ما رو از این کار برکنار میکنن. میریم یه جا دیگه خونه میگیریم، میان به اون همسایه بالایه تق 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 از اون بالا تو سقف میکنن، مغز اعصابمو داغون میکردن. با یه بدبختی خونه رو عوض میکنیم، باز میرم با یه همسایه دیگه یا چپ یا بالایی هماهنگ میشن. نمیدونم چجوری اینا مغز همه باشون همکاری هم میکنن. آخه بدبختی این سوال برای من پیش اومده. خدا شاهده 4 تا خونه عوض کردم، تنها هستم با یه مادر پیر. چجوری اینا با هر خونه‌ای که من رفتن هماهنگ کردن؟ تق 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 ساعت 10 شب 11 شب من خوابیدم. خب این یه همسایه لحظه اجازه بدید، یه لحظه اجازه بدید خدمت شما عرض کنم که من یه نکته رو به شما بگم. میدونید چرا به شما رو تحقیر میکنن و فحش میدن و حرفای بد میزنن؟ به خاطر که به لحاظ روانشناسی وقتی که شما تحقیر بشین در واقع مطیع میشین و اطاعت میکنید از اون کسی که داره شما رو تحقیر میکنه، برای اینکه میخواید از این تحقیر به شکلی فرار کنید و بهترین شکلش اینه که اطاعت کنید ازش، یعنی در واقع به نوعی شما شرطی میشید. اما حالا من یه نکته دیگه رو دوباره سوال میکنم. حالا شما داری میگی من 4 تا خونه رفتم هماهنگ کردی که خب ما میدونیم شما درست میگی که تو محیط کارم میان، این برای همه بچه‌ها هست که میان تو محیط کار خرابشون میکنن. خب اینو به من بگو، این خانوم شما چقدر قدرت داره که بیاد تو 4 تا محل این کار رو بکنه؟ به نظر خودت این شدنیه؟ به نظر فکر نمی‌کنی داری اشتباه میکنی؟ والا من رفتم اداره آگاهی شکایت کردم، گفتم آقا میونی همچین کاری میکنن. بعد اداره آگاهی همین فرمایش شما رو گفتش که مگه میشه شما یه جا رفتید اومدن با یه نفر هماهنگ کردن، 2 جا رفتید دیگه 3 تا 4 جا امکان نداره، شما اشتباه خب میکنید. پس داری اشتباه میکنی دیگه، چرا قبول نمیکنی که داری اشتباه میکنی؟ خب آخه صدای همسرم فقط تو گوشم میاد، من صدای دیگری نمیشنوم، فقط صدای خب همسرم. عزیز، صدای همسر شما رو شبیه سازی کردن برای شما میفرستن. مگه الان فردا اومدیم صدای منو فرستادن من شما رو آلوده کردم؟ یعنی شما میفرمایید پس موضوع چیه؟ والا نمیدونم. من که صدای همسرم میشن، زنم هم تا الان ندیدم. خودتون یه لحظه فکر کنید، خودتون یک نهاد قدرتمندی باید پشت این ماجرا باشه که شما را آلوده کرده، شما را این همه سال فریب داده، به اطرافیانت بدبین کرده، داره رو آزمایش میکنه. آخه از یک زن بی‌دفاع کم سواد چی برمیاد که برای خرید سبزیش هم معطله، چه برسه به اینکه بیاد شما رو طی 11 سال خونه به خونه تعقیب کنه.
نه ایشون رو آلوده دست خودشون کردن، به عنوان یه ابزار از همسرم استفاده کردن. بعد زن من یه آدم بی‌سواد و ساده ای بود، 18 سال با من زندگی کرده، خب منتها کی چون کی خیلی ساده بود. همسرم ساده و احمق نه بود. کی از ایشون به عنوان یه ابزار داره استفاده میکنه؟ همون کسایی که شما میفرمایید، چون زن من یه آدم بی‌سوادی بود، اصلا باور کن تا زیر سیکل هم سواد نداره. ولی این قضیه که میاد تو ذهن من یک سیستم پیچیده خیلی قویه، اینو من قبول دارم. منتها از طریق باجناق من که با باجناق من با چه کسایی همدست بوده اینو من نمیدونم، ولی زن من ابزار اوناست. الان اینو کردنش اپراتور و پشتوانش هستن، فقط به این میگه تو حرف بزن 24 ساعته تو مغز این حرف بزن. خب باور یعنی کن. شما فکر میکنید خانومت رفته یه جایی نشسته 24 ساعت داره حرف میزنه؟ آره من اینجوری فکر میکنم. آخه این منطقیه به نظر شما؟ خب اجازه 11 بفرمایید. سال خانم شما یه جایی نشسته داره هی با شما حرف میزنه؟ 24 ساعته. آخه میشه؟ آره یه هنسیری هدفون تو سرشه، از اون طریق با من صحبت میکنه. من قبلا تو تصویر دیوار میدیدم، روی جاهای روشن و شفاف تصویرشو میدیدم، صداش هم میشینم، ولی الان که تصویرشو نمیبینم فقط صدا رو میشنوم. بعدش هم همسرم وقتی که میگه آقا الان فلان شخص صداشو که من 18 سال باش زندگی کردم ثابته، میگه فلان شخص میاد اون شخص میاد، میگه نمیدونم الان فلان میشه همون میشه، و هر چیزی که من میبینم اونم میبینه، هر چیزی که من میشنوم اونم میشنوه، هر بویی که من احساس میکنم اونم احساس میکنه. خب چه بویی رو احساس میکنید؟ بله چه بویی رو احساس میکنید؟ آقا مثلا توی محوطه کارگاه بوی دستگاه که میاد یه بوی خیلی بدی صادر میشه، دستگاه پلاستیک تزریقه. خب وقتی من حس میکنم زن من مثلا تهرانسره، من پرندم، ایشون حس میکنه از اونجا. من مثلا دارم با یه خانم یا آقای صحبت میکنم، همسرم از چشم من میبینه، هر چیزی که من میبینم و میشنوم اونم میبینه و میشنوه و انتقال میده به مراتب بالاتر از خودش. من فکر میکنم همسرم ابزار کارگر یه عده به خصوصیه که یه نفرش هم باجناق منه، وگرنه همسر من توان تجزیه کردن و اینا رو نداره. خب اپراتور هست. من دارم به شما میگم ایشون اصلا تو این بازی نیست، فقط صداشو شبیه سازی کردن. شما چرا اینو باور نمی کنید؟ چرا خودش پیدا نمیشه؟ آقا 11 سال هر جا رفتم پیداش نمیکنم، شوهرم کرده آقا رفته ازدواج دنبال کرده. زندگیش، مگه باید حتما شما پیداش کن؟ حالا رفته یه شهر، رفته یه جای دیگه، مگه هر کی رو پیدا نکردی؟ اون آدم 11 سال نشسته داره با شما صحبت میکنه. آخه به نظر خودت میشه؟ حالا شاید شما تجربه بیشتری دارید، من نظرم اینه اگر شما اطلاعاتی دارید میخواید راهنمایی کنید من خوشحال ببینید میشم. ببینید ما موارد مشابه رو داریم کنار همدیگه میذاریم، خب، و نتیجه بله گیری میکنیم. الان حالا من نمیخوام اینجا اسم ببرم، ولی خودت میشه شاید 10 نفر رو من به شما بگم که مدعی هستن که همسرشون اینها رو آلوده کرده و آخه این که نمیشه. شاید تا زن بی سواد یه همچین تکنولوژی پیشرفته ای و به این شکل در بیاد. بدونید موضوع چیه؟ ببینید ما چی؟ زن داریم، دختر 16 ساله داریم، بچه پسر بچه 17 ساله داریم، شما یه 55 ساله رو داریم. این دلیلش اینه که در واقع اینا شخصیت‌های مختلف رو و آدم‌های مختلف رو انتخاب میکنن برای اینکه این آزمایشات رو انجام بدن و به نتیجه خودشون برسن. هر کسی یه نوع شخصیتی داره که ببینن این روی این شخصیت چجوری جواب میده، روی اون شخصیت چجوری جواب میده، تا این آزمایشاتشون تکمیل بشه و به اصطلاح به نتیجه برسن. این چیزیه که به نظر ما منطقی میاد. حالا باز نظر شما؟ بله نظر شما که خب شما الحمدلله باسواد و نویسنده و بزرگوار و مطرح هستید، نظر شما 100% اولویت داره بر نظر ما که بی سواد و ساده نه هستیم. خواهش من قبول دارم، ولی من 18 سال با این خانم زندگی کردم، یه دفعه به طرز عجیبی یه رفتار تو این 2 سال آخر عوض شد، بعدش هم یه دفعه در دادخواست طلاق داد و متارکه کرد، بعدش هم فقط صداش اومد تو ذهن من، هنوزم هستش ثابته. من میدونم که ایشون خودش این توان شما نداره. تصویرم میبینید آقای نه نصیری؟ اوایل میدیدم ولی الان نه، الان فقط صداشو میشنوم، فقط ترس، تصویر اضطراب. چی میدیدین؟ چه تصویری میدیدین؟
تصویر سایه میدیدم، تصویر ارزم به حضور شما هر چیزی که تو ذهن من میومد. مثلا تو خونه نشستم خیابون به من نشون میدادن، اون خونه‌ای که خودش نشسته نشون میداد، بچه‌های منو به من نشون میداد، قشنگ تصویراشون تو دیوار، تو شیشه، توی تلویزیون خاموش، توی گوشی خاموش، قشنگ تصویرا رو میدیدم. اون اوایل که مصرف مواد شیشه هم به من انداخته بودن تو ذهن من، اینا القا کردن به من که شما این کارو بکن. به والله ما یه خانواده مذهبی بودیم، به والله علی قسم اصلا بود فوق العاده مذهبی بودیم. طوری شده بود که من میرفتم تو مغازه دستم هر شده بود دزدی می‌خواستم بکنم، بعد می اومدم عذاب وجدان میگفتن چرا مثلا من دزدی بکنم. بعدها همسرم گفتش آقا ما بودیم تو ذهنت انداختیم، شجاعتش ما دادیم، توانش ما دادیم، فکرش ما انداختیم، توجیهش ما کردیم. خلاصه گفتم تو چجوری این ارتباط رو برقرار کردی؟ گفت خب دیگه کردیم دیگه. گفتم کیا پشت این موضوع هستن؟ گفت نمیتونم بهت بگم. آقا هیچی به من نمیگه، فقط و فقط میگه که ما باید تو رو نابودت کنیم، دیوونت میکنیم، بیچارت میکنیم. خلاصه هیچی دیگه. ما هم ایشونو ندیدیم، رفتیم خونه‌شو پیدا کردیم، گفتن نیست، پیداش نکردیم. من میگم همسر من ابزار یک گروه خبیث کثیف حیوانیه، ابزاره، به عنوان یه ابزار دارن ازشون استفاده میکنن. من نظرم اینه. حالا اگر شما نظر دیگه دارید من استفاده کنم. نه، من فقط تنها چیزی که میتونم با قدرت به شما بگم اینه که ایشون اصلا حضوری تو این داستان نداره، فقط صداشو شبیه سازی کردن و با همین دارن شما رو فریب میدن. شما همش فکر میکنی که به اصطلاح ایشونه و آخر اصلا شما یه لحظه فکر کن 11 ساله ایشون 24 ساعت نشسته پشت کامپیوتر. شما یه ذره منطقی فکر کنید ببینید میشه هم چیزی؟ شب نصف شب صبح، یا ایشون کار زندگی خواب نداره، مثلا انقدر پشت کار داره که مثلا داره اینجور شدید فعالیت میکنه و کار میکنه و خب شما میفرمایید که شبیه سازی کردن. خب اون شبیه سازی هم انسانه دیگه. خب بالاخره اونم 24 ساعته فقط یه صدا، دوتا نمیشه، سه تا نمیشه، یه صدا از این خب 11 اون سال میتونن ثابته. که میتونن حتی با 3 تا جملهش 3 تا جمله ایشون رو که بردارن و از روی اون برای همه صداهای دیگه شبیه سازی کنن دیگه. 3 تا جملهش همون 11 سال پیش برداشته باشن از طریق شنود یا از هر طریقی میتونن شبیه سازی کنن الالعبد دیگه. خیلی خوب، من روی فرمایش شما بیشتر فکر میکنم، یه خورده بررسی میکنم، انشاءالله در فرصت دیگه باز در خدمتتون هستم. حالا باز سوالی دارید من در خدمتتون هستم. من اینو میخواستم به شما بگم. ببینید مسیحی ها فکر میکنن که مسلمون ها این سیستم رو انداختن، مسلمون ها فکر میکنن که شیطان پرستا دارن این سیستم رو راه میندازن، شیطان پرستا فکر میکنن که به عقوبت الهی دچار شدن و اونا دارن این سیستم رو روی اینا اعمال میکنن و همه دارن اشتباه میکنن. یعنی در واقع همه فریب خوردن. اصلا هیچ کدومش اینا که نیست دیگه. این دیگه شما خودتون متوجه میشین دیگه من چی میگم. بله بله کاملا. حالا جناب حسینی، من تنها بحثم سر اینی که من خیلی شکایت کردم، به اداره آگاهی رفتم، به حفاظت اطلاعات سپاه رفتم. اینا اولین سوالش اینه که آقا شما چه کاره ای، چه سمتی دارید، چه مقامی دارید که با شما این کار کردن. هرچی میگم آقا شما فقط برید اعتراف بگیرید، خودش میگه این همسر من، هم خونه‌شه، میگم ما نمیتونیم بریم با آبرو کسی بازی کنیم. بعدش هم میگم آقا بالاخره توی 400 نفر 4 5 نفر هستن که راست میگن، شاید اگه چند تا اشتباه میکنن یا بیمارن، ولی بالاخره 4 5 نفر رو شما انتخاب کنید، برید بررسی کنید. شما حامی جان و مال و ناموس ما هستید و اگه از ما محافظت نکنید آخه نهادهای امنیتی هم جناب حسینی عقلانی نیست. ببینید مثلا حفاظت اطلاعات سپاه رو شما در نظر بگیرید نهاد امنیتیه، این حامی جان و مال و ناموس کشورشه، چطور میاد به ما خیانت بکنه یا بخواد ارزم به حضور شما از ما محافظت نکنه؟ این کار حفاظت و امنیتی نمیتونه باشه. این یه عده افراد خبیثن که از این علم استفاده سو دارن میکنن و خبیثانه دارن چیکار میکنن؟ به آلوده کردن مردم جهت غرایز شخصی یا حیوانی خودشون مشغولن.
کار نهادهای امنیتی نمیتونه باشه بابا. اونا هم بالاخره حامی ناموس ما هستن، جان ما هستن، اگر بتونن به ما کمک میکنن. من با این موضوع من یه موافق نیستم. موردم به شما بگم، اون که البته من که نمیگم که کس خاصی هستش حالا فلان اینا، به هر حال داریم صحبت کنیم. من یه چیزی به شما بگم، اون چیزی که شما میکشیدین که حالا فکر کنید شیشه و اینا، اونم شیشه نبوده، در واقع همون ماده‌ایه که لازمه برای اینکه شما در این شرایط قرار بگیرید، حالا نانوچیپ یا هر چیز دیگه‌ای که در اختیار شما قرار میدن برای اینکه شما بتونن این آزمایش‌ها روی شما انجام بدن. حالا اینم خواستم بدونید که من به بقیه دوستانم میگم که الان که دیگه مصرف ندارید که الان. من الان حدود 9 سال سیگارم نمیکشم آقای حسینی عزیز. من عرضم به حضور شما بعد از این متوجه شدم که این یک نیروی پنهانیه، یک نیروی خبیث شیطانی و حیوانیه که از خودم نبوده. من بی اختیار رفتم طرف مواد مخدر، من بی اختیار نمیدونم خلاف کردم، بی اختیار ارتباط نامشروع برقرار کردم. همه اینو بعد که فهمیدم بی اختیاریه، گشتم یک انسان خیلی بزرگ وارسته رو پیدا کردم که ایشون یه دستورات مبارزه با نفس به من داد. آقا شما اگر میخواید موفق بشید برخلاف نفس این دستورات عمل کن. آقای حسینی من الان 8 سال 9 سال مشغول اطاعت این دستوراتم، شکر خدا سیگارم نمیکشم و الان شغل خیلی خوبی هم دارم. مسئولیت شرکتم نگهبانی و حراستش دست منه که اگر لازم شد آدرس میدم خدمتتون، تشریف بیارید بررسی کنید. مسئولیت یه شرکت الان 8 9 سال دست منه و به خاطر چی؟ اطاعت اون شخص بزرگی که خدمتشون رفتم دستورات سلوکی به من داد که بعد من مخالف نفسم که عمل کردم موفق شدم، وگرنه اینو من بیچاره کرده بودم، خدا شده له هم کرده بودم. میخواستم بگم خب حالا شما چرا از یه زاویه دیگه به موضوع نگاه نمی‌کنی؟ چرا فکر نمی‌کنی که شما رو کنترل کردن، از شما یه آدم دیگه ای ساختن، شما الان یه آدم دیگه ای شدید؟ دقیقاً، خدا پدرتو بیامرزه. اینم نکته خیلی جالبیه. یعنی اگر اینا نبودن شاید من یه مسیر خیلی ناجور بدی داشتم. من اتفاقا از اینا استفاده کردم، موفق شدم، الان تغییر کردم. درسته اینم فرمایش شما کاملا متینه، ولی اینا قصدشون نابودی من بود. از من کجا میدونی؟ شاید شما رو با اون فشارها تو این مسیر قرار دادن. هدف آزمایشه. آیا میشه یک انسان رو تغییر داد؟ رو شما موفق بودن. آره من به این موضوع هم فکر کردم. درست میفرمایید. از این زاویه هم نگاه کنیم درست فرمودید. بله. ولی یه چیزی که برای من سواله، یکی از دوستانم چند وقت پیش با شما لایو داشت، ایشون هم میگفتش که من با یه مادر پیرم و یه خواهر معلولم زندگی میکنم و اینا میگردن دنبال اشخاصی که تنها هستن. دقیقاً منم با یه مادر پیر داشتم زندگی میکردم با خانواده‌ام. یه دفعه خانواده منو ترک کردن، من موندم با یه مادر 90 ساله که 3-4 سال پیش به رحمت خدا رفت. بعد اینا تو منو اول از دوستان جدا کردن، تنهام کردن، بعدش هم منو تو محیط خراب کردن. ارزم بزرگ هیچ کسی با من رفت آمد نکرد. بعد تو تنهایی تو در و دیوار و شیشه و نمیدونم روی مبل و روی تلویزیون خاموش فیلم مینداختن، عکس مینداختن، من تصاویر میدیدم، صدا میشنیدم. بعد حالم خیلی بد شد. دیدم دارم نابود میشم. تو اوج ناباورانه یه بنده خدایی که یه شخص بزرگی هست، برو پیش ایشون ببین جریان چیه. ما رفتیم پیش ایشون و ایشون هم گفت آقا همه چی ممکنه ولی شما کاری با هیچی نداشته باش، این دستورات رو انجام بده. ما هم دستورات ایشون رو انجام دادیم، برخلاف نفسمون تغییر کردیم. الان حالم خیلی خوبه، آرومم. ولی اینا ولکن من نیستن دیگه. الان اومدن اینجا یه درگیری واسه ما درست کردن و درگیری رو باشون داریم. همین الان به شما چی میگن؟ همین الان صحبت میکنید. الان دارن تمرکز منو به هم میزنن که من نتونم با شما راحت صحبت کنم. اون چیزی که تو دلم قبلا نوشته بودم تو کاغذ که به شما بگم، استرس میندازن. الان لبان من خوش شده. من میخواستم خیلی با آرامش و خیلی درست و خیلی مقدماتی بیام جلو، اصلا نوشته بودم، ولی اینا سیستم فکری منو به هم میزنن که من الان نتونستم اون چیزی که تو دلمه به شما بیان کنم. ببینید مثلا یه درگیری رو بین من و یه بنده خدای همکار من راه میندازن، بعد موضوع کشیده میشه مثلا به کجا؟ به پیش مدیرمون.
همین که من میخوام از پله ها برم بالا با مدیر صحبت بکنم که موضوع رو توضیح بدم که علت درگیری ما چی بوده، بلافاصله قلبم به تپش در بیاد، ترس و لرز منو میگیره، اصلا خودم حس میکنم. یعنی شما اعتماد به نفس لازم رو نداری؟ نه اون لحظه ندارم، اون لحظه از کنترل من خارج میشه، تپش قلب میگیرم، تنفسم بالا میره، لبام خوش میشه، نمیتونم حرف دلم رو به مطلب برسونم مگر خدا کمکم بکنه. بله اینجوری بود. بله آقا خیلی ممنون. خودتونم بشینید یه بار دیگه این لایو رو گوش کنید، شاید به جنبندی و نتایج جدید برسید. خیلی خوشحال شدیم، خیلی هم خوب مسائل رو اتفاقا بیان کردید. منتها موضوع اینه که انقدر این موضوع پیچیده است که خب نیاز به مطالعه بیشتر داره، دانستن بیشتر داره و چون آدما نمیدونن، میگه چون ندیدن حقیقت ره افسانه زدن. چون واقعیت رو نمیدونن هر کس یک جوری میخواد به سوالاش جواب بده و خب طبیعی هم هست که خب آدمای معمولی اشتباه هم میکنن دیگه در تشخیصشون. انشالله خداوند به زبان شما، به قلم شما بیفزاید، قدرتتو بیشتر بکنه، توانتو بیشتر بکنه که ما هم بتونیم از وجود شما استفاده بیشتری ببریم و نتیجه‌ای بگیریم و انشالله همه قربانی‌ها رو خداوند نجات بده. انشالله. آقا زنده باشید. از همه دوستان تشکر میکنیم. خداحافظ. زنده باشید. متشکرم. خداحافظ شما. دوستتون دارم. خداحافظ.